and welcome back to another lesson of Let's Talk About. In this lesson, we're going to be talking about everything about education. First of all, I would like to thank you again for all the pictures that you send us from your practices. This means a lot to not only me, but also to Farozbon group. As a teacher, I don't want to call myself a teacher. I would like to be more of a friend than a teacher, but as a teacher, it feels so good when you see your students working hard, practicing so hard to get what they're looking for. So keep practicing, keep working hard, and I can easily assure you that you will see your improvement throughout the time. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به درس هشتم Let's Talk About. توی این درس می‌خوایم در رابطه با education یا تحصیلات با هم دیگه صحبت بکنیم. اما قبل از اینکه درس رو شروع کنیم، دوباره من دوست دارم ازتون تشکر کنم به خاطر تمامی عکسایی که از تمریناتتون برای ما می‌فرستین. برای من و تیم فرازبان خیلی مهم هستش و خیلی با ارزش هستش اینکه شما تمریناتتون رو برام می‌فرستین و نشون میدین که دارین تلاش می‌کنین. همونطوری که می‌دونین من دوست ندارم بگم معلمتونم، دوست دارم بیشتر مثل دوستتون باشم. ما همه دوستیم، داریم چیزای مختلف از هم یاد میگیریم، ولی به عنوان یه معلم، حالا معلم تو هر زمینه‌ای که باشین، احساس خیلی خوبی بهتون میده وقتی میبینید که دانشجوهاتون، دانش آموزاتون دارن به سختی تمرین میکنن، تلاش میکنن تا به اون چیزی که دنبالش هستن برسن. و من از طرف خودم و بچه‌های تیم خیلی ازتون ممنونیم، سپاسگزاریم به خاطر این همه تلاش و تمرینی که میکنیم و مرسی از اینکه به حرفمون اهمیت میدیم، به نصیحتایی که میکنیم اهمیت میدیم و بهتون قول میدم که به زودی توی بازه زمانی که بهتون گفتم همه چیز به آسونی به دست نمیاد و براش تلاش بکنین دیگه، درسته؟ پیشرفتتون رو میبینین و بهتون قول میدم که اون برنامه‌ای که براتون در نظر داشتیم از همون اولین درس رو به زودی بهش میرسین. اما به تمریناتتون و تلاشتون ادامه بدین تا رسیدن به اون نقطه براتون آسان تر بشه. اگر که دلتون قرمز سابسکرایب روش کلیک بکنید، زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اول نفری خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینین، لذت میبرین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. بیوقفه بریم سراغ درس امروز. بچه‌ها درس امروز قبل از اینکه اصلا شروع کنم بهتون بگم که طولانیه. خب به خاطر اینکه همونطور که میدونین به خاطر وسواس روحی من همه چی رو براتون کاور کردم. اگر دیدین براتون بیش از اندازه طولانیه، مثلا تا 20 دقیقه اولش رو ببینین، بعد پاز بکنین، با بقیه‌اش رو فردا ببینین، همش رو یه جا نبینین، چه برای لول پری اینترمدییت چه اینترمدییت. ولی خیلی درس خوبیه، خیلی درس جامعه و من سعی کردم تمام سوال‌های مربوط به ادویکیشن رو براتون از زمانی که کوچولو بودین تا زمانی که رفتین دانشگاه و دیگه از دانشگاه اومدیم بیرون رو براتون کاور بکنم. بیوقفه بریم سراغ درس امروز. Let's talk about education. بریم صحبت بکنیم در رابطه با تحصیلات. By the end of this lesson, you're expected to answer the following questions. Number 1. Did you go to nursery school? Did you go to nursery school? بچه nursery school یعنی همون مهد کودک یا دبستان، جایی که ما قبل از اینکه وارد مثلا پیش دبستانی و دبستان بشیم واردش میشیم، بهش میگیم nursery school. Number 2. Do most children start primary school at the age of 5? آیا بیشتر بچه ها مثلا تو کشور شما دبستان رو توی سن 5 سالگی شروع میکنن؟ Number 3. How is the secondary school system in your country? سیستم راهنمایی یا مدرسه راهنمایی توی کشور شما به چه صورت هستش؟ پس primary school میشه دبستان، secondary school میشه راهنمایی. How many subjects do or did you study at secondary school? شما چند تا موضوع رو توی مدرسه راهنماییتون خوندین یا دارین میخونین؟ What is or was your favorite subject? موضوع مورد علاقه شما، موضوع درسی مورد علاقتون چیه یا چی بود؟ Number 6. How many lessons do or did you have every day? هر روز چند تا درس داشتین یا دارین؟ اگر هنوزم دارین میرین دارین، اگر دیگه تموم شده داشتین. میبینین دو زمان رو استفاده کرده. Number 7. Is or was your school a state or private school or a state school or a private school? مدرسه که شما میرفتین مدرسه غیر انتفاعی بوده یا دولتی بوده؟ بچه state school, private school. بریم جلو، راجبش بیشتر براتون توضیح میدم. Number 8. At what age can you leave school?
چه سنی شما میتونید از مدرسه بیاین بیرون؟ منظورش اینه که بیاین بیرون و دیگه مثلا بگین خب اوکی من مثلا این چند سال درس خوندم، الان اگه بخوام به دل بخوای خودم میتونم بیام بیرون مثلا برم کار بکنم. اوکی؟ نه که مدرسه رو ترک کنی دیگه درس نخونی، به معنی منفی نیست. Number 9. How many terms are there in a school year? توی یک سال تحصیلی مدرسه چند تا ترم وجود داره؟ همون ترمی که ما تو فارسی میگیم. Number 10. Do you need to pass examinations before you can go to university? Wow. Do you need to pass examinations before you can go to university? آیا شما قبل از اینکه بخواین برین دانشگاه احتیاج هستش که یه سری امتحانات رو پاس بکنید که برای ما میشه بله کنکور، که میتونید راجع به کنکور توضیح بدین. Number 11. What's your degree? What's your degree? شما مدرکتون چیه؟ Number 12. What did you study at university? What did you study at university? شما توی دانشگاه چی خوندین؟ Did or do you like your major? رشته‌تون رو دوست دارین یا دوست داشتین؟ When did you graduate university? کی از دانشگاه graduate شدین یا فارغ التحصیل شدین؟ Number 15. What should undergraduates usually do at university? معمولاً کسایی که هنوز فارغ التحصیل نشدن توی دانشگاه باید چی کار بکنن؟ Number 16. Is the tuition free if you go to university? اگر برین دانشگاه هزینه دانشگاهتون مجانی میشه؟ خیلی مجانی میشه. Number 17. How long do most degree courses last? معمولاً واحدها یا رشته که نه، مثلا میخواین شما لیسانس بگیرین، خب یه سری واحد باید پاس بکنین که لیسانس بگیرین دیگه، درسته؟ منظورش اینه که معمولا چقدر طول میکشه تا شما یه مدرک مشخص رو تو کشورتون بگیرین. منظور سوال اینه. Number 18. What kind of postgraduate degrees do you have in your country? توی کشورتون چه مدل مدارک تحصیلات تکمیلی دارین؟ بچه‌ها postgraduate degrees یعنی مدارک تحصیلات تکمیلی. Number 19. How long do you need to study for a master's degree? برای گرفتن فوق لیسانس master's degree، برای گرفتن فوق لیسانس معمولا چند سال بعد درس بخونین؟ و سوال بعدی Number 20. How long does a university term last? معمولا هر ترم دانشگاه چقدر طول میکشه؟ Number 21. How long does a school term last? معمولا ترم مدرسه چقدر طول میکشه؟ And the last question. If you fail exams, can you always take them again? اگر امتحاناتتون رو بیفتین آیا میتونین دوباره اونها رو آزمون بدین، دوباره اونو امتحان بدین؟ خب بریم سراغ اولین سلاید. بچه‌ها توی اولین سلاید میخوام راجع به school subjects یا عناوین درسی با هم صحبت کنیم. همونطور که بهتون گفتم من از ریزترین چیزها براتون میام جلو که قشنگ همه چی بتونیم کاور بکنیم، چون ممکنه مثلا تو آیلتس ازتون بپرسن what was your favorite subject at school. این یکی از سوالهایی که خیلی میپرسن. or what was your favorite subject at university. سابجکت مورد علاقتون تو دانشگاه چی بود؟ پس بعد اسمای سابجکت های مختلف، درس های مختلف رو بلد باشید. Number 1. Chemistry. Chemistry means شیمی. Number 2. Physics. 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 فیزیک. Biology. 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 بیولوژی یا همون زیست شناسی. Maths. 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 ریاضیات. بچه ها دقت کنین توی بریتیش انگلیش، چون رفرنس هایی که ما از توش براتون مطالب آماده میکنیم مثل vocabulary use، مثل Oxford Word Skills، اینا معمولا رفرنس های بریتیش انگلیش هستن و لغت ها و چیزایی که معمولا توش دیده میشه بریتیش انگلیش هستن. یه نکته رو بهتون بگم در رابطه با maths. اولا پرونانسیشنش رو ببینین maths میبینین به این صورت. دوم از این که توی بریتیش انگلیش معمولا اس رو میذارن تهش، ولی توی نورث امریکن یا امریکن انگلیش معمولا اس رو نمیذارن، ولی جفتش درسته، یعنی میگن math or maths. Both are correct. جفتش هم درسته. Okay? Next one. ICT. ICT stands for Information Communication Technology. توی باکس سبز رو ببینید بچه آیش از information گرفته شده، سیش از communication و تی از technology. میشه تکنولوژی ارتباطات و اطلاعات یا همچین چیزی.
معنی لغت به لغتش، ولی همون درس کامپیوتره که ما توی مدرسه مثلا داشتیم. ICT Information Communication Technology. بچه وقتی میخوایم بگیم یه سری حرف مثلا CNN، BBC یا مثلا چه میدونم MP3 مخفف فلان چیزه، میگین ICT stands for Information Communication Technology. Okay? Stands for. خب. Next one. Geography. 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 History. History. History نه ها بچه ها. History. History. تاریخ. Literature. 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 ادبیات. Music. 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 موسیقی که متاسفانه ما نداشتیم. Art. Art. هنر. PE. PE دوباره تو باکس رو نگاه کنین. Stands for Physical Education یا همون ورزش. Physical Education یا همون ورزش. Design and Technology. Design and Technology. تکنولوژی و طراحی یا طراحی و تکنولوژی. And Modern Languages. Modern Languages یا همون کلاس مثلا زبانهای مدرن مثل فرانسه، مثل اسپانیایی، مثل انگلیسی. Modern Languages. خب بچه‌ها دقت بکنین. RE دوباره باکس سبز رو ببینین. Stands for Religious Education یا همون چیز بگو چی داشتیم؟ دینی. دینی. Religious Education یا تحصیلات مذهبی یا همون دینی ما تو فارسی بهش میگفتیم. توی کنکور اسمش چیز دیگه بود. دین و زندگی یا همچین چیزی. RE بهش میگن. پس PE Physical Education. RE Religious Education. خب به باکس آبی دقت کنیم بچه ها. Point. If you are good at something, you do it well. If you are terrible at it, you do it very badly. So, if you are good at something, you do it well. If you're terrible at it, you do it very badly. خب I'm quite good at languages. I'm quite good at languages. من توی زبان خوبم. یعنی میخوام بگین زبانم خوبه. مثلا میخوام بگین جغرافیم خوبه، موسیقیم خوبه، ادبیاتم خوبه. از چه عبارتی استفاده میکنین؟ I'm good at means I do it well. I'm good at languages. I'm good at biology. I'm good at physics. I'm good at chemistry. حالا میخوام بگیم من مثلا I don't know ICT بده یا art هم بده. I'm terrible at art. I'm terrible at maths. I'm terrible at history. I myself am terrible at geography and history and literature and biology. من توی history, geography و literature و biology بدم. But I'm very, very good at physics, chemistry, maths and let's see, modern languages. خب حالا شما به من بگین What subjects are you good at? تو چه درسایی خوبی؟ What subjects are you bad or terrible at? What subjects are you good at? What subjects are you bad at? Okay? خب بریم سراغ The Education System یا سیستم آموزشی. بچه این گفتم رفرنس های ما بر اساس رفرنس های بریتیش انگلیش هستش و این سیستمی هم که الان داریم میبینیم، سیستم تحصیلاتی که داریم میبینیم مربوط به مدارس یا حالا سیستم بریتانیا هستش، ولی خیلی شبیه فارسی هستش. یعنی کاری که ما تو در واقع ایران، نه فارسی، کاری که ما تو ایران میکنیم لغاتش خیلی خوبه. ما میتونیم از همین لغت ها برای سیستم حالا education یا education سیستم توی ایران با هم دیگه استفاده بکنیم ازش. خب start nursery school at 3. start nursery school at 3. دقت کنین at 3. at plus age. Start school. بچه start school means go to a new school for the very first time. برای بار اول مدرسه رفتن. Start school که آسونم هست. خب start nursery school at 3. توی بریتانیا
بچه ها توی سن 3 سالگی پیش دبستانی یا مهد کودک را یا کودکستانشون رو شروع میکنن at 3. The next step is go to primary school at 5. Go to primary school at 5. توی سن 5 سالگی میرن primary school. primary دبستان که تقریبا مثل توی ایران 6 یا 7 سالگی میرن، بستگی بعضی یه سال زودتر ممکنه برن. The next step, go to secondary school at 11. State school or private school. خب state school, a school where education is free, opposite private school. A school where education is free. مدرسه‌ای که تحصیلات توش مجانیه بهش میگین state school. دقت کنین state school، نمیگم estate school. اوکی؟ state school. حالا اپوزیتش میشه، مخالفش میشه private school. private school مدرسه خصوصی که ما تو فارسی میگیم غیر انتفاعی private school. state school یا public school هم ممکنه بشنوین، مدرسه دولتی که کلا فرق نمیکنه، ما تو ایران چه تو دولتی برین چه غیر انتفاعی بدین پول میدین در هر دو حالتش. خب پس nursery school، primary school و secondary school. خب این تا اینجا شد مهد کودک پیش دبستانی. مثلا پری اسکول هم میتونیم بگیم واسه پیش دبستانی، دبستان و راهنمایی. secondary school میشه راهنمایی. حالا بیایم پایین. leave school at 16. leave school at 16. leave school. بچه leave school means stop going to school. stop going to school. دیگه مدرسه نرین. اما معنی منفی نیست. مثلا من دیگه راهنمایی خوندم دیگه نمیخوام برم مدرسه. نه. تو این حالت leave به این معنی هستش که شما مثلا اون میزانی که باید درس بخونید رو خوندین، حالا میخواین الان برین مثلا کار بکنید، نمیخواین مستقیم برین تو کالج. اول میخوام برم کالج بعد برم دانشگاه، نمیخوام مستقیم برم تو دانشگاه. به اون حالت میگن لیو کردن، مدرسه رو ترک کردن، ولی نه به معنی منفی. خب حالا leave school at 16. شما میتونین توی 16 سالگی از مدرسه بیاین بیرون. حالا after you leave school at 16, you can either get a job or go to college. You can either get a job or go to college. بعد از اینکه توی سن 16 سالگی مدرسه رو به دلخواه خودتون ترک کردین، یا میتونین چیکار کنین؟ Get a job means find a job. خب یا go to college. Go to college. College, a place where you can study after you leave school. جایی که شما میتونین توش درس بخونین بعد از اینکه مدرسه‌تون رو ترک کردین. توی ایران خیلی ما کالج رو به معنی واقعی نداریم، بیشتر یعنی ما اصلا دانشگاه داریم، کالج واقعا نداریم. ولی کالج فرقش با دانشگاه اینه که یه ذره موضوعاتی که درسن پرکتیکال تره، کارآمدتره و یه ذره بیشتر توی کار براتون ملموس تره و یه ذره هم از دانشگاه آسون تره، به سختی دانشگاه نیستش. خب حالا پس after you leave school at 16 you can either get a job, find a job or go to college. یا برین کالج. یا اینکه میتونین stay at school until 18. Stay at school until 18. میتونین 16 سالگی ترک نکنین. چیکار کنین؟ تا 18 سالگی stay at school, go to school for a period of time. Continue at school. توی مدرسه ادامه بدین تا 18 سالگی until, up to that time. Until, تا زمانی که. خب یا میتونین تا 18 سالگی ادامه بدین and then get a job و بعدش برین یه کار پیدا بکنین و آخرین مرحله هم go to university. Go to university. برین دانشگاه. این پایینم یه چیز کوچیک براتون نوشتم. Some students wear a uniform. Some students wear a uniform. Uniform is special clothes that children wear in school. لباس خاصی که تو مدرسه میشه. حتی تو فارسی هم میگیم یونیفرم. درسته؟ همون یونیفرمتون میشه. Special clothes. لباسهای خاصی که میپوشین. خب حالا یه نکته من راجع به pronunciation بچه‌ها بهتون بگم. ببینین اگر دقت کرده باشین من go to رو نمیگفتم go to یعنی to رو خیلی نمیشنیدین من پرونانس بکنم،
چجوری میگفتم go to primary school, go to secondary school, go to college, go to university. میبینین go to T-O بعدا راجبش خیلی براتون توضیح دادم تو اینستاگرام، قبلا توضیح دادم. او بچه اینجا واول او ما یعنی صداش به صورت شوا در میاد. go to و T انگار go to دی بیشتر شنیده نمیشه. Instead of saying go to secondary school, I say go to secondary school, go to college, go to university, go to primary school, go to. Okay? و همینطور در رابطه با get a job. نمیگم get a job, get a job. انگار یه لغته get a job. اوکی؟ خب. حالا یه نکته بچه بهتون میگم در رابطه با preposition که خیلی مهمه، نحوه استفادهشون و استفاده صحیحشون. At the age of. اگر دقت کرده باشین من برای سنها گفتم at 3, at 6, at 11, at 16, at 18. وقتی میخوایم بگین در سن فلان از at استفاده میکنین. I started learning English at 3. I started learning English at the age of 3. وقتی 3 سالم بود شروع کردم انگلیسی رو خوندن. نگاه کنین. Children go to school at 5 or at the age of 5. بچه ها میرن مدرسه تو سن 5 سالگی یا در 5 سالگی. At the age of or at 5. At the age of or at. اون شماره، اون عدد. Children go to primary school when they are 5. به این معنی هستش. پس children go to school when they are 5. Children go to school at 5. Children go to school at the age of 5. Or when they are 5 at the age of 5. ببینید 3 مدل میتونیم بگین. راه‌های مختلفش رو یاد بگیریم. نکته دیگه که وجود داره و به شدت مهمه و سعی کنین تو سپیکینگتون خیلی بهش دقت بکنین. بچه‌ها من قبلا راجع به کاربردهای the یا articles براتون صحبت کرده بودم. دقت کنین. من میگم you go to school, you go to university. Go to school, go to university. نمیگم go to the school, go to the university. خب I go to school every day. I go to university 3 times a week. مثلا or 3 days a week. مثلا نمیگم I go to the university. I go to the college. No. Article نداره. نگاه کنین. Go to church. I go to church on the weekends to pray. I go to church. نمیگم I go to the church. Article نداره. Go into hospital. Go to bed. Go to prison. میبینین؟ یه سری از کلماتی که بعد از go استفاده میکنین آرتیکل نمیگیرن، مثل university, school, prison, bed, hospital, church و یه سری چیزای دیگه. قبلا یه ویدیو داشتیم راجع به گو، من همه چی رو توضیح داده بودم. لینکش این پایین هست، لینک آرتیکل هم این پایین براتون زیر ویدیو گذاشتیم تو دسکریپشن، میتونین ببینین. خب پس go to church means go to pray. Go into hospital as a patient because you're ill. به عنوان یک مریض وقتی میرین بیمارستان شما go into hospital. نمیگم into the hospital. Go to bed to sleep. We go to bed to sleep. ما میریم توی تخت که بخوابیم که قبلا راجع به go to bed باهاتون صحبت کرده بودم تو درس دیلی روتین. Go to prison as a criminal. مجرم. criminal. لغتایی که بچه اینجا توی پرانتز اومده مثل criminal، مثل اینایی که اینجا براتون نوشتم و نمیخوام یاد بگیریم، فقط extra information هستش، اینا اطلاعات اضافیه. خب چیزی که مهمه بعد از church، hospital، bed، prison، university، school قبل از اینا the نمیارم. خب there are also public, independent and private schools. And parents pay to send their children to these schools. بچه‌ها private schools, public independent schools اینا ببین public independent مدارس عمومی مستقلن، یعنی مستقل از دولت دارن کار میکنن. public independent schools or private schools اینا همه مدرسه های خصوصی میشه، بیشتر از private school استفاده میکنن.
اوکی. public independent هم درست هستش، یعنی مدرسه خصوصی. مدرسه‌ای که بر دولت هستش و خصوصی نیست و بهش میگیم state school که این بالا بررسیش کردیم. خب بریم سراغ قسمت بعد. timetable. The school day is divided into 6 or 7 lessons in different subjects with a break in the morning and afternoon. There is also a 1-hour lunch break. The school year is usually divided into 3 terms. Each term is about 13 weeks, and each week students do about 10 subjects. At the end of the school year, they do or take an exam in each subject. After the holidays, students go back to school. دقیقاً مثل ما تقریباً. Timetable is a British word, so it's British English. In American English or North American English, we say schedule. پس timetable or schedule جفتش هم درسته، یعنی فرقی نمیکنه بگین timetable, schedule. A chart or plan of the classes that a student or teacher has in school each week. A chart یه جدول or plan یه برنامه that of the classes از کلاس ها that a student که یک دانش آموز or a teacher یا یک معلم has in school each week هر هفته داره. پس جدول زمانبندی کلاس ها رو بهش میگیم schedule or timetable. حالا the school day is divided into 6 or 7 lessons in different subjects. Divide into. To divide something into means to separate into parts. To make something separate into parts. To separate into parts. To separate into parts. For example, the board is divided into 3 columns. مثلا من این بورد رو به 3 قسمت تقسیم کردم. Is divided into. خب پس تقسیم کردن. To separate into parts. یک روز در مدرسه is divided into تقسیم شده به 6 or 7 lessons in different subjects. 6-7 درس توی موضوعات مختلف. With a break in the morning and afternoon. Break, period of rest between work. Period of rest between work or study. اون بازه زمانی که شما استراحت میکنی یا زنگ تفریح. Break. که یه بریک دارین صبح و بعد از ظهر. خب بریک که حالا مثلا میتونیم بگیم لانچ بریک، وقت مثلا تایم استراحت غذا یا ناهار. خب There is also a 1-hour lunch break. میبینین دقیقاً آورد توی خط بعدیش. همچنین جدای از اون بریک یه لانچ بریک 1 ساعت هم دارین، یعنی 1 ساعت زمان دارین برای اینکه مثلا ناهارتون رو بخورین. The school year is usually divided into 3 terms. The school year یک سال دبستان یک سال مدرسه دبستانه. یک سال مدرسه is usually divided into 3 terms. معمولاً تقسیم شده به 3 تا چی؟ Terms. Terms means periods of study. Periods of study. بازه های زمانی که شما درس میخونید. دقیقاً همین واژه رو ما توی فارسی هم داریم. هر سال تحصیلی شما 3 تا ترم داره که من یادمه که مثلا اون موقع که من دبستان بودم 3 تا بود، واقعا سلس اول، سلس دوم، سلس سوم بود، بعد دیگه شد نیم ترم، میان ترم اول، میان ترم دوم. ولی فکر میکنم الان همون 2 ترم رو داریم دیگه برای کسایی که مثلا های سکول میرن یا سکندری سکول میرن. Each term is about 13 weeks and each week students do about 10 subjects. Each term is about 13 weeks. هر ترم شما تقریباً 13 هفته هستش and each week students do about 10 subjects. و each week هر هفته students دانش آموزا do about 10 subjects. بچه دقت کنید do اینجا بیاین تو باکس رو ببینیم. do به معنی study هستش. Each week students study about 10 subjects. هر هفته دانش آموزا 10 تا سابجکت و 10 تا موضوع رو میخونن، مطالعه میکنن. پس یک فعل دیگه که برای سابجکت میتونیم استفاده بکنیم do هستش. To do 10 subjects or to study 10 subjects. اوکی؟ حالا
At the end of the school year بعد از پایان سال تحصیلیتون دقت کنین at the end of نمیگم in the end of at the end of at the end at the beginning قبلا راجع به in the end و at the end براتون صحبت کرده بودم در آخر سال تحصیلی they do or take an exam in each subject they do or take an exam in each subject اونا توی هر موضوع امتحان میدن after the holidays و بعد از تعطیلاتشون students go back to school students go back to school go back means return و بعد از هالیدیشون یا تعطیلاتشون که مثلا برای ما تو ایران میشه تابستون they go back to school برمیگردن به مدرسه they return to school دوباره بچه ها دقت کنین اینجا نگفته students go back to the school گفته students go back to school پس article نداره و نکته بعدی هم که میخوام براتون بگم و دقت بکنین after the holidays تعطیلات اینجا همیشه the رو میارم و at هم که براتون توضیح دادم at the end در پایانه حالا نکته دیگه که راجبش میخوام براتون صحبت بکنم اینجا اگر دقت بکنین برای exam or exams امتحانات از 2 تا فعل استفاده کرده که جفتشون هم درسته do or take do an exam or take an exam خب جفتش هم درست هستش بزنیم ببینیم خب که بعد جلوتر من فکر میکنم تو قسمت توی قسمت اینترمدییت بیشتر راجع به دو تک صحبت کردم براتون ولی for now بدونین که چه بگم do an exam or do exams چه بگم take exams جفتش هم درسته امتحان دادن how many exams do you usually take in order to finish a school year معمولا شما برای اینکه بخواین یک سال تحصیل رو تموم بکنین چند تا امتحان میدین how many exams do you usually do or do you usually take when you want to finish a school year وقتی که میخواین یک سال تحصیلی رو تموم بکنین چند تا آزمون میدین do or take خب بچه‌ها این درس پر از تمرینه و من خیلی دوست دارم از این بابت به خاطر اینکه تمرین‌ها به شما کمک میکنه که لغت‌ها رو بهتر یاد بگیرید. الان تمرین اینجا من قرار نیست باهاتون حل بکنم خودتون حل میکنید همه رو. complete this text یه تکسته که خودتون میخونین خودتون کامل میکنین. I'm so sorry for this. They're making a lot of noise right now. بهش میگن ویدیو ریکورد کردن با اعمال شاقه. ببخشید بچه‌ها واقعا این صداها گاهی اوقات میاد. من سعی میکنم تا حد امکان تمرکزم رو نگه دارم ولی بعضی وقتا دیگه خیلی شدید میشه اینجوری میشه. خب داشتم بهتون میگفتم complete this text قرار هستش که این تکست رو از روش بخونید خودتون و جاهای خالیش رو با استفاده از لغتایی که الان توی این سلاید با هم دیگه بررسی کردیم پر بکنیم. اوکی حالا جدای از این تمرین هایی هم که همیشه بهتون میگم انجام بدین و صداتون رو ریکورد بکنین لغت رو با دفینیشن جایگذاری بکنین جملتون رو که مثلا با یه لغت که بولد شده میگین سعی کنین از دفینیشنش هم مثلا تو جمله بعدی استفاده کنین که جملتون رو اکسپند بکنه از اینجور حرفا. خب این اولین تمرینتون. دوباره یه تمرین دارین complete these sentences with a suitable phrase با یک عبارت این جملات رو پر بکنین که 6 تا جمله است بخونید و پر بکنید. از این جمله ها میتونین برای جملات خودتون هم استفاده کنین. اگر لغتی داره که فکر میکنین جدیده حتما واسه خودتون هایلایت بکنین دورش خط بکشین اینا رو پرینت بگیرین. بچه من ترجیح میدم پرینت بگیرین بخونین ولی بعضیا میتونن توی تبلتشون داشته باشن حالا رو تبلت بنویسن استفاده بکنن اونجوری هم میشه. لغت جدیدش رو خودتون واسه خودتون درارین. دوباره یه تمرین دیگه داریم. من خیلی دوست دارم این همه تمرین براتون گذاشتم مطلب براتون جا میفته. Put the story in order. یه داستان از A تا H رفته. میخوام ازتون توی باکس های نارنجی که میبینید شماره گذاری کنید. جمله اول، جمله دوم، جمله سوم و بعدش یه پاراگراف بنویسین. حتما ریرایت بکنین جمله رو دوباره نویسی بکنید حتما. خب بریم سراغ قسمت بعدی بچه. این قسمت خیلی مهمه. حواستون رو خیلی جمع بکنید. When I was at secondary school, I went to all the lessons and did my homework, but I didn't work very hard. So when I took exams at 16, my results weren't fantastic. I passed 6, which was good, but I failed maths.
My worst result was physics. I got a grade E, which was terrible. After that, I went to college and I worked really hard and did well. I passed all my exams at 18 and went to university. That's where I am now. خب خیلی نکته داره به خصوص قسمت اولش. بریم خط اول. When I was at secondary school, بچه دقت کنیم prepositionش at'ه. وقتی توی راهنمایی بودم I went to all the lessons and did my homework, but I didn't work very hard. خب I went to all the lessons. Lesson means a period of time about an hour in school when you are learning something. A period of time یک بازه زمانی about an hour تقریبا 1 ساعت in school در مدرسه when you are learning something که چیزی رو یاد میگیرین همون کلاس میشه. So I went to all the lessons means I went to all the classes. من به همه درسام میرفتم and did my homework. To do homework means do work the teacher has given you to do at home. To do work the teacher has given you to do at home. کاری که تیچرتون معلمتون به شما داده تا در خونه انجام بدین. Do homework. نکته بچه ها مشق و تکلیف جمع بسته نمیشه. Homeworks غلطه میبینی not homeworks. Homeworks is totally wrong. غلطه. Homework رو نمیتونیم جمع ببندیم. So I did my homework. مشقام رو انجام میدادم but I didn't work very hard. To work hard means to work a lot. I didn't work a lot means خیلی کار نکردم. بچه ها hard here is an adverb. hard اینجا adverb. بهتون قبلا گفته بودم hard با hardly فرق میکنه. This lesson is so hard. Hard here is an adjective. وقتی میگم این درس سخته، این درس هارده، هارد ادجکتیوه. بهتون گفته بودم که یه سری خیلی از قیدا رو میتونیم با اضافه کردن الوای به ادجکتیو ها بسازین، ولی یه سری قیدها، یه سری صفت ها رو نمیشه باهاشون این کارو کرد. مثلا هارد، شما اگر به هارد از ان ادجکتیو به عنوان یک صفت الوای اضافه کنی میشه هاردلی و هاردلی کلا اصلا یه لغت دیگه است. وقتی میگم I work very hard، من به سختی کار میکنم. حالا نها کنید I hardly work، من به ندرت کار میکنم. خب پس hard هم adverb هم adjective، قاطیش نکنین، قبلا راجبش براتون توضیح داده بودم. حالا نکته که میخوام بهتون بگم و خیلی خیلی دقت کنید. من زیر جمله اول، 2 جمله اول خط کشیدم براتون. قالب جمله رو ببینین. When I was simple past at secondary school, I went to all the lessons, simple past, and did my homework, simple past, but I didn't work very hard, simple past. خب حالا یه نکته میخوام بهتون بگم. بچه اگر بدونید، همونطور که بچهای این لول میدونن، ما وقتی میخوایم راجع به یه چیزی که تو گذشته انجام میدادیم و الان دیگه انجام نمیدیم صحبت بکنیم or talking about a repeated action، یه چیزی که شما قبلا تو گذشته به صورت مداوم انجام نمیدین الان انجام نمیدین، میدونیم از used to هم میتونیم استفاده بکنیم. خب حالا بیایم اینجا، من براتون نکتهش رو نوشتم. حالا ممکنه براتون سوال پیش بیاد که میسا چرا این جمله رو با simple past گفته و با used to نگفته؟ آیا جفتش درسته یا کدومش درست تره؟ چرا نگفته when I was at secondary school I used to go to all the lessons؟ چرا نگفته I used to go to all my lessons or all the classes or all I don't know something. I used to go چرا نگفته؟ چرا گفته I went؟ نکته. بیایم اینجا used to versus simple past. ببینیم تفاوت used to و simple past چیه؟ Both simple past and used to can be used to describe past habits, past facts, and past generalizations. بچه ما از used to و simple past مثل I used to go
و I went میتونیم استفاده کنیم برای توصیف past habits، عادتهای گذشته، past facts، چیزایی که تو گذشته حقیقت داشتن و past generalizations، چیزایی که تو گذشته معمول بودن. However، اگرچه used to is preferred when emphasizing these forms of past repetition in positive sentences. اگرچه وقتی که میخواین تأکید بکنین به repetition، روی این که این عمل تکرار و تکرار و تکرار و تکرار میشده توی جملات مثبت، ترجیح اینه که از used to استفاده کنین، ولی جفتش هم درسته. خب پس اگر تأکید روی repetition، روی تکرار بوده، از used to استفاده میکنید. On the other hand، از طرف دیگه when asking questions or making negative sentences simple past is preferred. وقتی دارین جمله منفی یا جمله سوالی میسازین simple past ترجیحش بیشتره. وقتی میگم is preferred means both are correct. وقتی میگم preferred ترجیح میشه، ترجیح داده میشه، یعنی جفتش درسته اما این ترجیح داده می شود. اوکی بچه دقت کنین به معانی کلمات. For example, you used to play the piano or I used to play the piano. من قبلا پیانو میزدم، یعنی مثلا بچه که بودم توی مثلا از سن 7 سالگی تا سن 10 سالگی من پیانو میزدم. ریپیت می شده توی این بازه زمانی. Did you play the piano when you were young? وقتی جوان بودی پیانو میزدی؟ ببینید چون این سوالی پرسیده ترجیحش اینه که از used to استفاده نکنه. You did not play the piano when you were young or you didn't used to play. Didn't used to play. تو وقتی جوان بودی پیانو نمیزدی. ببین ترجیحش اینه که با did not بگه، ولی اگر didn't used to هم بگه جفتش درسته. خب حالا این چیزی که گفتم رو در نظر بگیرین. When I was at secondary school, I went to all the lessons and did my homework, but I didn't work very hard. این قالب جملهش رو با simple past آورده. شاید ترجیحش این بوده که خیلی حالا مثلا تأکید نمیخواسته توی repetition بکنه، به تکرار موضوع بکنه، از simple past استفاده کرده. حالا من اگر بخوام جمله رو به صورت used to بگم، ببینید چی میگم. When I was at secondary school, I used to go to all the lessons and do my homework. I used to go to all the lessons and do my homework. Used to go, used to do. انگار used to رو گذاشتم. Go, do. نمیگم I used to go, I used to do. یا I used to میگم مابقی جمله. I used to go to all the lessons and do my homework, but I didn't work very hard. چون جمله منفیه ترجیح میدم به صورت simple past بگم. خب و دقت کنید تو قسمت اول نمیگم when I used to be at secondary school. That doesn't make sense. این jumle معنی نمیده. When I used to be at secondary school. When I was young. When I was a child. When I was 16. When I was a university student. When I was. از اینجا از used to استفاده نمی کنیم. اوکی؟ این مهمترین قسمت بود. این نکته‌ای که میگم بچه مهمه ها. فکر نکنید دارم توضیح اضافه بر سازمان میدم حوصلتون رو سر ببرم. خب. So, when I took exams at 16, my results weren't fantastic. خب, when I took exams, بیایم اینجا براتون نکته نوشتم. An exam is an important test at the end of a period of study. exam یک تست مهم هستش که در آخر بازه تحصیلیتون شما میدین. همون امتحان. حالا, دقت کنید. Take an exam, sit down and write your answers in the exam. بشینی و جواباتو بنویسی. امتحان دادن. کالوکیشن ها رو نگاه کنید. Take an exam, pass an exam, take an exam and do well, a grade A or 85%. امتحان رو پاس شدن. مثلا یه گرید A بگیری یا 85% از 100% بگیری. Fail an exam, take an exam and do badly. مثلا گرید D بگیری یا 35 از 100 بگیری. پس take an exam, pass an exam, fail an exam. اوکی؟ این ستا رو داشته باشین تا بعد بیایم این 4 تا براتون بررسی بکنم. خب. So I took exams
At 16, my results weren't fantastic. من 16 سالم که بود امتحان دادم. My results weren't fantastic. Result, what you get in an exam. For example, 80% or A or 8 out of 10. Result, what you get. چیزی که شما میگیری in an exam. در یک آزمون مثلا 80% یا مثلا 8 از 10 یا مثلا A. این میشه ریزالت شما. پس ریزالت های من خوب نبودن. weren't fantastic. عالی نبودن. I passed 6. میبینیم passed. I passed 6 تاشو پاس شدم. Which was good. که خوب بود. But I failed maths. ولی ریاضیاتو افتادم. دیدین؟ took اینجا گفت. pass و fail. 3 تا کالوکیشن مهمی که بهتون گفتم. My worst result was physics. The worst superlative of bad. بهتون قبلا یاد داده بودم. بدترین. Superlative of bad. Opposite the best که superlative good هستش. بدترین ریزالت من فیزیک هم بود. I got a grade E. نمره E گرفتم. I got a grade E. Grade. You get a grade, for example, A or B or whatever, or a mark. بچه ها دقت کنین. Grade A, B, C, D که میگیرین. Mark نمره است. 15 از 20. مثلا 10 از 20. اوکی؟ بهش میگیم grade. پس I got a grade E. من یه نمره E گرفتم. توی سیستم ایژوکیشن خارج از کشور معمولا به این صورت اصلا با نمره نمیرن. خیلی بیشتر بهتون مثلا میگن چه میدونم، مثلا میگن 15 16 17. مثلا اگر از 20 بخوایم در نظر بگیریم 18 مثلا 19 و 20 میشه A+، 18 17 و نیم 18 میشه A، بعد هم میاد پایین تر. خب which was terrible که افتضاح بود. پس ببینین اینجا گفته که I passed 6 which was good. 6 تا رو گذروندم که خوب بود. I got a grade E in physics which was terrible که خیلی افتضاح بود. After that I went to college and worked really hard. بعد از اون من رفتم به کالج و به سختی کار کردم. I worked really hard or I studied really hard. به سختی درس خوندم، کار کردم and did well. و به خوبی انجامش دادم. I passed all my exams at 18 and went to university. That's where I am now. همه آزمونام پاس شدم و رفتم به دانشگاه. الان این جاییه که هستم. الان هستم. خب بچه to do well بیا اینجا رو ببینین. Means be good at something and get better at it. Opposite to do badly. To do something well یعنی کار رو به خوبی انجام دادن. Opposite میشه to do something badly. Well, badly adverb. خب این از این تمام نکته هم گفتم. اینجا بچه من یه چارت دارم که میخوام توشون در رابطه با امتحان نمرات امتحانتون و مدل‌های مختلفش براتون صحبت کنم که بگم چجوری هر کدوم بگین. سمت چپتون success موفقیت رو دارین، سمت راستتون failure یا مثلا افتادن یا ناموفقیت رو دارین. اگر میخوایم بگین امتحاناتون رو پاس شدین و حالا فیل شدین چجوری میتونین به روش‌های مختلف بگین؟ For example, I passed my exam. I passed my exam. I failed my exam. امتحانم پاس شدم، امتحان افتادم. این ساده ترین حالتشه. Number 2. I did very well. خیلی خوب انجامش دادم. I did very badly. خیلی بد انجامش دادم یا خیلی بد از پسش برآمدم. How did you do in your exam? I did very badly. I did very well. So how did you do in your exam? I did very well. I did very badly. Badly, well. I got 9 out of 10 for my homework. من برای homeworkم 9 از 10 گرفتم. دقت کنین. I got 9 out of 10. I got 3 out of 10 for my homework. 3 out of 10 is bad. 9 out of 10 is fantastic. I got a very high mark. I got a very high mark. Like 18 out of 20. میبینین؟ 18 out of 20. نمره خیلی بالایی گرفتم. I got a very low mark. نمره خیلی پایینی گرفتم. مثل 5 از 10. I got a good grade. For example, B+. میبینین بچه برای grade B آورده. برای mark عدد آورده. برای grade B آورده.
گرید خیلی خوبی گرفتم، B+ گرفتم. I didn't get a very good grade for example. این بچه ها بعد D می شده، نمیدونم چرا یک افتاده، این بعد D باشه. For example D 1 نیستا. اوکی D. I'm good at English. I'm very bad at maths. I'm good at English. من خیلی تو انگلیسی خوبم، یعنی انگلیسیم خوبه. I'm very bad at maths. من خیلی ریاضیاتم بده. Good at bad at. خب پس to do well, to get 9 out of 10, to get a very high mark, to get a good grade and to be good at. اینا همه برای success و اونورم برای failure داریم. پس مدل های مختلف میتونیم بگین. خب همونطوری که میدونین الان کار شما این هستش که یه پاراگراف مثل این چیزی که الان دیدین، اولا که لغت ها رو با دفینیشن ها جایگذاری میکنین، مثلا جملات بیشتر میسازین، جملاتتون رو اکسپند میکنین، بعد شروع میکنین همین چیزی که الان خوندین رو در رابطه با خودتون، پرسونال اکسپریانستون میگین، تجربه شخصیتون. یه همچین چیزی رو آماده میکنین. اوایل بهتون میگفتم هم بنویسین هم ریکورد کنین. الان ازتون میخوام تو ذهنتون آماده کنین و بعد ریکورد بکنین. سعی کنین این نوشتن رو هی کم و کمتر بکنین، اوکی؟ که مغزتون آماده بشه برای اینکه سریع سویچ بکنین روی صحبت کردن. چون وقتی دارین مینویسین میدونین که تایم دارین مینویسین، ولی وقتی میخواین صحبت کنین میدونین بازه زمانیتون کمتره، اوکی؟ پس این نوشته رو کمترش کنین. ولی اگر میخواین تمرین بکنین اصلا مسئله نیست. دوباره بچه‌ها یه تمرین داریم، complete the questions. سوالات رو تکمیل بکنین یا جملات رو تکمیل بکنین. خب بریم سراغ قسمت بعدی. A university degree. I started university 2 years ago when I was 19 and I'm doing a degree in Spanish and French. The course lasts 3 years and there are 3 terms a year. I work in the library a lot because like many undergraduates, I have to write lots of essays. I also have to take exams and last term I failed one and had to take it again. I got the results 2 weeks ago, or I got the result 2 weeks ago. Fortunately, I passed this time. When I get my degree, a BA, I want to work for a few years, then I'll do research for a PhD. خب اینجا میخوام راجع به مدارک مختلف دانشگاه با همدیگه بچه‌ها صحبت کنیم. Different types of university degrees. انواع مختلف مدارک دانشگاهی. University degree. مدرک دانشگاه. خب I started university 2 years ago. من 2 سال پیش دانشگاه رو شروع کردم. 2 years ago. When I was 19. وقتی که 19 سالم بود. And I'm doing a degree in Spanish and French. و من دارم الان یک مدرک چی میگیرم؟ یعنی دارم درس میخونم که یک مدرک بگیرم در اسپانیایی و فرانسوی، یعنی زبان اسپانیایی و فرانسوی. دقت کنیم بچه ها، فعلی که برای دیگری میتونیم استفاده بکنیم do هستش. I'm doing a degree in Spanish and French. یعنی دارم درس زبان فرانسوی و اسپانیایی میخونم که مدرکش رو بگیرم. I'm doing a degree. نگاه کنین. To do a degree means study at university for 3 or 4 years. که توی دانشگاه 3 یا 4 سال درس بخونین. Okay? The course lasts 3 years. دقت کنین. Course, a number of classes on a subject. For example, an English course. The course lasts 3 years. Course means a number of classes on a subject. وقتی راجع به یه موضوعی تعدادی کلاس برمی‌دارین که اون موضوع رو تمامش بکنین. مثلا an English course. یک کورس انگلیسی که چند تا مثلا درس مختلفه بعد بخونین پاس بشین. خب اینو داشته باشین. الان قبلا بیشتر میگفتن کورس، ولی الان ممکنه پروگرام هم بشنوین. پروگرام. The program lasts 3 years. The course lasts 3 years. معمولاً پروگرام گفته میشه ولی کورس هم کاملا درسته. یعنی اون درسایی که اون پروگرام یا اون چیزی که باید بگذارین تا مدرکتون رو بگیرین. اوکی؟ پس جفتش درسته، چه بگم پروگرام چه بگم کورس. اوکی؟ So the course lasts 3 years. حالا بیاین اینجا تو باکس آبی این پایین رو ببینیم بچه. یه نکته میخوام بهتون بگم. To last means is to continue for a period of time. The course continues for 3 years.
وقتی یه چیزی ادامه پیدا میکنه برای یه بازه زمانی مشخص. A period of time. دقت کنین. How long does the film last? 2 hours. It lasts 2 hours. فیلم چقدر طول میکشه؟ 2 ساعت. The master's course lasts 2 years. The master's course lasts 2 years. کورس مسترز یا فوق لیسانس 2 سال طول میکشه. 2 سال طول میکشه. دقت کنین. It lasts 2 years. نمیگم it lasts for 2 years. هیچ گونه prepositionی نداره. ولی من اگر بخوام با فعل continue بگم preposition دارم. دقت کنین. اینو حتما یه جا بنویسین. The course lasts 3 years. The course continues for 3 years. Okay? خب. And there are 3 terms a year. Term, بیایم اینجا. Term, a period of study usually about 10 weeks. معمولاً اون 10 هفته یا 12 هفته یا 13 هفته‌ای که توی هر ترم تحصیلی وجود داره. همون چیزی که ما تو فارسی میگیم a period of study، یک بازه زمانی درس خوندن رو بهش میگیم term. There are 3 terms a year. توی هر سال 3 تا ترم داریم. I work in the library a lot because like many undergraduates دقت کنین graduate نمیگم اینجا رو ها، نگاه کنین undergraduates جمعشه. Like many undergraduate بیایم اینجا a student doing a first degree، دانشجویی که داره اولین دیگری یا اولین مدرکش رو میگه که میشه لیسانستون. خب لیسانس. A student doing a first degree. A graduate has a degree. A graduate has a degree. یه کسی که graduate میشه، یه کسی که فارغ التحصیل میشه مدرک داره. خب پس undergraduate کسی که هنوز فارغ التحصیل نشده یا داره اولین مدرکش رو میگیره که معمولا میشه همون bachelor's دیگه که میشه لیسانس. خب توی مکالمه محاوره به undergrad هم گفته میشه. undergrad هم گفته میشه. مثل خیلی کسای دیگه که هنوز فارغ التحصیل نشدن I have to write lots of essays. بعد یک عالمه مقاله بنویسم. I also have to take exams. من همچنین باید امتحان بدم. And last term I failed one. ترم پیش یه دونه رو فیل شدم. And had to take it again. و مجبور بودم که دوباره بگیرمش. نکنین take it again. دوباره بگیرمش. یعنی چی؟ دوباره امتحان بدمش. I got the result 2 weeks ago. جوابش رو 2 هفته پیش گرفتم. Fortunately, I passed this time. Fortunately means we say fortunately when we give good news. وقتی خبر خوب داریم میدیم میگیم fortunately. همون خوشبختانه. اپوزیتش میشه چی؟ Unfortunately. So fortunately I passed this time. خوشبختانه or luckily I passed this time. این سری پس شدم یا امتحانم رو قبول شدم. When I get my degree. وقتی که دیگریمو بگیرم، وقتی که مدرکم بگیرم. کدوم مدرکم رو؟ A BA. A BA. I want to work for a few years. Then I'll do research for a PhD. خب بیایم اینجا بچه ها دقت کنید. این مدارک رو خیلی هاتون پرسیده بودین اگرچه من قبلا راجبش براتون توضیح داده بودم. BA stands for Bachelor of Arts. Bachelor of Arts. مدرک لیسانس آرت. حالا آرت شامل چیا میشه؟ Business, languages, humanities or the arts یا چیزای دیگه. مدرک bachelor یا لیسانس بیزینس، مدیریت، languages یا زبان، humanities رشته های علوم انسانی و arts بهش میگیم BA Bachelor of Arts. BA in business, BA in languages, BA in humanities مثلا. یعنی مدرک لیسانس در بیزنس مثلا. خب حالا BSc
BSc دقت کنین BSc stands for Bachelor of Science. For example, engineering, computer science, health science. BSc بچه Bachelor of Science لیسانس، مدرک لیسانس رشته های ساینس یا تحقیقاتیه، مثل انجینیرینگ، مثل مهندسی، مثل مثلا علوم کامپیوتر، مثل علوم مثلا سلامتی و اینجور چیزا. به اونا، به مدرک لیسانس اونا میگیم Bachelor of Science، رشته های ساینس دیگه، تحقیقاتی، علوم تحقیقاتی و اینجور چیزا. اوکی؟ این رشته ها. پس Bachelor of. حالا بیایم اینجا MA and MSc. میبینین قسمت A جفتش ثابته توی MA و BA، فقط چی عوض شده؟ B شده M. MA Master of Arts، MSc Master of Science که میشه مستر، میشه فوق لیسانس. فوق لیسانس. پس Bachelor لیسانس، مستر، فوق لیسانس. این از این. حالا نکته دیگه که میخوام بهتون بگم که دقت کنین چیه؟ من میگم I have a BA in مثلا Human Resource Management. مثلا من یک مدرک لیسانس دارم در رشته مدیریت منابع انسانی مثلا. خب حالا دقت کنین، میگم I have a BA، I have a BSc، اما میگم I have an MA، an MSc. چرا میگم an MA an MSc؟ به خاطر اینکه میگم M صدای اولش ا هستش. vowel sound ها رو یادتونه کجا از A استفاده کنم کجا از an، واسه همینه. مثلا من نمیگم a MP3 player، میگم an MP3 player. قبلا راجع به اینو کامل توضیح دادم. خب پس اینو داشته باشیم. پس وقتی BA همو گرفتم، BA چیه؟ Bachelor of Arts همو گرفتم، یعنی وقتی که مدرک لیسانس همو گرفتم I want to work for a few years، میخوام یه چند سال کار کنم. Then I'll do research. بعد چی کار میکنم؟ Do research یعنی study a subject for a long time to learn new information. میام یک موضوع رو برای یه مدت طولانی میخونم که اطلاعات جدید ازش کسب کنم یا تحقیق میکنم. I'll do research for a PhD، Doctor of Philosophy، یا همون مدرک PhD. برای مدرک PhD چیکار میکنم؟ تحقیقات میکنم و شروع میکنم به خوندنش. خب پس BA Bachelor of Arts، BSc Bachelor of Science، MA Master of Arts، MSc Master of Science. خب این انواع اقسام مدارک تحصیلی بود. حالا اینجا یک نکته رو براتون نوشتم بچه. این قسمتی که میخوام براتون توضیح بدم هم برای بچهای پری اینترمدییت هم اینترمدییت. خوب دقت کنین چون خیلیاتون مشکل دارین. میخوام راجع به گریجویت شدن از دانشگاه یا فارغ التحصیل شدن حرف بزنم. به چند روش میتونم اینو بگم. I graduated from York University in Business Administration. I graduated from York University in Business Administration. من از دانشگاه یورک فارغ التحصیل شدم در رشته مدیریت. نگاه کنین. I graduated from York University. حالا You can also say I was graduated from York University in Business Administration. همینطور میتونید به صورت پسیو بگین. پس چه بگم I graduated، چه بگم I was graduated. Both are correct, but preferably use I graduated. جفتشون درسته ولی ترجیحاً از I graduated استفاده کنین. خب یا I've been recently graduated from York University. من تازگی‌ها یا اخیراً از دانشگاه یورک فارغ التحصیل شدم in Business Administration from فلان دانشگاه در فلان رشته. I'm a business graduate of York University. I'm a
business graduate of York University. من یک فارغ التحصیل رشته بیزینس از دانشگاه یورک هستم. دقت کنین. I'm a business graduate. اینجا graduate بچه چیزه؟ اسمه. A business graduate of York University. Or I'm a York graduate. من یک فارغ التحصیل از دانشگاه یورکم. I'm a U of T graduate. I'm I don't know. That's university graduate. خب یه نکته رو فقط بچه‌ها بهش خیلی دقت بکنین. توی سه تا جمله اول graduate, I graduated, I was graduated, I've been recently graduated. توی سه تا جمله اول graduate رو به عنوان verb استفاده کردم. نکته اگر graduate verb باشه به صورت graduate 8 تلفظ میشه. اما اگر noun باشه for example I'm a business graduate, I'm a York graduate. میبینین؟ اگر noun باشه pronunciationش میشه graduate at wet. اما اگر verb باشه wait graduate graduate. I graduated. مثلا من میگم I graduated from York University. I'm a York graduate. اوکی؟ مثل postgraduate. postgraduate هم postgraduate تلفظ میشه چون نونه. or undergraduate. اوکی؟ پس اگر verb باشه wait، اگر نباشه wet. اوکی؟ حالا pay attention to the prepositions. به حروف از اضافه دقت کنید. I graduated in business administration. من از رشته بیزنس ادمنستریشن یا مدیریت فارغ التحصیل شدم. در رشته بیزنس ادمنستریشن فارغ التحصیل شدم. در فلان رشته فارغ التحصیل شدم. I graduated from York University. از فلان دانشگاه فارغ التحصیل شدم. پس برای جا از from میگم. برای رشته از این استفاده میکنم. I graduated with a master's degree. من با یک مدرک فوق لیسانس فارغ التحصیل شدم و از with استفاده کردم با فلان مدرک و I graduated in 2010. من توی سال 2010 فارغ التحصیل شدم. پس این from with این دقت کنید از preposition ها هر کدوم برای چیزهای مختلف استفاده کردم. خب این چیزی بود که میخواستم به جفت لولا بگم چون به دردتون میخوره و دیدم خیلی ایراد دارن و میپرسن. این قسمت رو خیلی خیلی خوب یادش بگیرین. خب بریم سراغ قسمت بعدی. University subjects and people. بچه این در این سلاید هم مربوط به هر دو تا لول هستش. دقت کنید. میخوام حالا کسایی که ممکنه intermediate باشن براشون ریویو بشه. Someone who studies medicine will be a doctor in the future. کسی که الان رشته علوم دارویی رو داره میخونه در آینده دکتر خواهد شد. Okay? So someone who studies medicine will be a doctor in the future. تصویرش هم توی شماره 1 میبینید. Number 2. بچه اون خطایی که بالای کلمات من گذاشتم استرس کلمات هستش رو میخوام دقت کنین. گاهی اوقات ممکنه استرس روی subject و person عوض بشه. Number 2. Psychology. Someone who studies psychology will be a psychologist in the future. کسی که الان روانشناسی میخونه در آینده روانشناس میشه. پس روانشناسی psychology، psychologist روانشناس. Number 3 یا بچه ها دقت کنید هم pronunciation هم stress رو خیلی دقت کنید. این لغت 2 مدل pronunciation داره و تو هر 2 مدل stress همینه. nomics یعنی استرس روی سیلاب دومه. تفاوتشون توی pronunciation vowel sound اولش هستش که هم به صورت ا میتونه تلفظ بشه هم ای میتونه تلفظ بشه. چه بگم economics چه بگم economics both are correct. پس economics or economics or economics. nomics میبینین استرس یکیه فقط حرف اول. من خودم میگم economics همیشه economics و صدای او هم شوا ساوند هستش. اینجا او شوا ساوند هستش. economics اوکی. حالا
ببینین استرس چجوری از روی سابجکت به پرسن عوض میشه. میبینین الان استرس هم یه سیلاب اومد عقب‌تر. An economist. An economist. An economist. An economist. استرس یه دونه اومد عقب‌تر. Economist. Economist. خب حالا نکته‌ای که میخوام بهتون بگم بچه‌ها، ببخشید من این نوتیفیکیشن میاد روی لپتاپم، حواس من رو پرت میکنه. سوری. خب بچه یه نکته بهتون بگم. لغت اول ببینین economics. economics or economics. صدای او شوا هستش. economics. ولی وقتی استرس هم عوض میشه یه دونه میاد عقب، صدا کاملا عوض میشه. economist. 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 نمست. میبینین الان اینجا نمست، اینجا مستش شوا میشه. نمیدونم متوجه میشین یا نه چی دارم میگم، ولی کاملا مشخصه. یه لحظه کامل فقط حواستون به من باشه، اصلا تصویر رو نگاه نکنین. نگاه کنین. economics. economics. economist. economist. economics. economics. economist. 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 هم استرس عوض شد هم صدا عوض شد. دقت کنین، خیلی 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 مهمه. حالا اگر خواستین دیکشنری مختلف رو میتونین خودتون سرچ بکنین و فونتیکش رو دقت بکنین که چجوری نوشته شده. خب نه همونطور که بهتون میگم همیشه سعی بکنین که استرس ها و واول ساوند ها رو درست یاد بگیرین. Number 4. Law. Someone who studies law will be a lawyer in the future. کسی که وکالت میخونه law چی میشه؟ وکیل میشه. lawyer. lawyer. Number 5. Politics. politics. politician. نگاه کنین. politics. stress رو صدای اول توی سیلاب اوله. politician. politician میاد رو تی. Someone who studies politics will be a politician in the future. کسی که سیاست میخونه میشه سیاستمدار. Number 6. Engineering. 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 An engineer. An engineer. Someone who studies engineering will be an engineer in the future. کسی که مهندسی میخونه مهندس میشه. مهندسی، مهندس. Number 7. Architecture. architecture. کسی که architecture یا معماری میخونه میشه چی؟ An architect. An architect. کسی که معماری میخونه میشه معمار. شماره 7 و تصویرش رو اگر نکنی یه دونه کاغذ روش خونه کشیده شده. Number 8. Computer science. computer. computer. صدا شواه. کسی که علوم کامپیوتر میخونه میشه چی؟ An IT manager or a software engineer. یا یک مدیر آیتی میشه یا مهندس نرم افزار میشه. software engineer. مهندس نرم افزار. Number 9. journalism. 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 Stress is on the first syllable. کسی که journalism یا روزنامه نگاری میخونه میشه چی؟ A journalist. a journalist. یک روزنامه نگار or a reporter. a reporter. یک گزارشگر. And number 10. business studies. businessman, businesswoman or a manager. کسی که بیزنس میخونه میشه چی؟ یا بیزنسمن میشه اگر مرد باشه، یا بیزنس وومن میشه اگر زن باشه، یا منیجر میشه. manager. اوکی؟ خب این هم یک تمرین هستش که شما بعد با اسمایی که این سمت بهتون داده شده شغلا رو توی این سمت بنویسین. مثلا کسی که مدیسن میخونه میشه چی؟ میشه دکتر. کسی که لو میخونه میشه لویر. اوکی؟ بچه‌های پری اینترمدییت درستون تموم شد. همونطور که بهتون گفتم این درس طولانی بود. حدودا فکر کنم 1 ساعت تا الان شد. امیدوارم که پاز کرده باشین و تیکه تیکه دیده باشین ولی کامل ببینین، چون من همه چیزو کاور کردم. برین سراغ تمریناتتون و چیزایی که براتون فرستادم. فایل پی دی اف هم داخل چنل تلگرام هست. و اما بریم سراغ لول اینترمدییت یا لول آبیمون. Studying at a British University. Studying at a British University. درس خوندن توی یک دانشگاه بریتانیایی. If you want to go to university, you must first pass examinations that most students take at the age of 18.
called A levels. Students usually take 3 or 4 A levels examinations in 3 or 4 subjects, and they must do well to get a place at university. If you get a place, most students have to pay part of their tuition fees. Some students also get a government grant, but most students need a loan to cover the cost of university life. Students at university are called undergraduates while they are studying for their first degree. خب If you want to go to university, اگر میخواین که بریم دانشگاه، بچه ها منظور از اینجا go to، دیدین بهتون اول درس گفتم میگم go to university, go to college, okay? go to work، نمیگم go to. یه ذره pronunciation همون راحت تر میکنیم. منظور enter هستش. If you want to enter, okay? اگر میخواین وارد دانشگاه بشین you must first pass examinations. باید اول یه سری امتحانات رو پاس بشین examinations that most students take که بیشتر دانش آموزان میگیرن at the age of 18 در سن 18 سالگی at the age of 18 called A levels. بهشون میگن آزمون های A level که توی ایران ما بهش میگیم کنکور. Students usually take 3 or 4 A levels. معمولا دانشجوها 3 تا یا 4 تا A level میگیرن که مربوط به 3 یا 4 تا سابجکت مختلف هستش. And they must do well. و باید به خوبی توش پیش برن یا نمره های خوب بگیرن to get a place at university. که یه جایی توی دانشگاه پیدا بکنن. مثل دقیقا کنکور ما. البته تو کنکور ما هر رتبه بیارین در هر سال وارد دانشگاه میشین. If you get a place، اگر یه جا بگیرین یعنی چی؟ یعنی اگر که دانشگاه قبول بشین most students have to pay part of their tuition fees. Tuition fee, money for teaching. اینجا بچه در واقع tuition fee پولی که شما برای ثبت نام توی دانشگاه یا کالج پرداخت میکنی. پولی که پرداخت میکنی که بهتون درس داده بشه. خب پس students have to pay part of their tuition fees. و قسمتی از هزینه ثبت نامشون رو پرداخت بکنن. Some students also get a government grant, which means money to pay for living expenses, for example, food and somewhere to live. بچه government grant پولی هستش که دولت به شما میده که یه سری از مخارجتون مثل خورد و خوراکتون و جایی که زندگی میکنین رو کاور بکنه. بهش میگن government grant. Some students also get a government grant. بعضی از دانش آموزا هم یه سری کمک های دولتی میگیرن but most students need a loan to cover the cost of university life. اما بیشتر دانشجوها به چی احتیاج دارن؟ A loan. Loan means money you borrow from a bank. Money you borrow from a bank. پولی که از یه بانک قرض میگیرین یا وام. بیشتر دانشجوها به وام احتیاج دارن که چی؟ To cover که پوشش بدن the cost of university. Cost of means pay for یا همون payment یا هزینه دانشگاه. Cost of university life. Cost of living, cost of studying in مثلا the US. هزینه تحصیلات در آمریکا. Cost of هزینه. پس بیشتر دانشجوها احتیاج به وام دارن که هزینه‌شون رو کاور بکنن، پوشش بدن. Students at university are called undergraduates. کسایی که توی دانشگاه هستن تازه وارد میشن و دارن اولین مدرکشون رو میخونن بهشون میگیم undergraduates. کسایی که هنوز فارغ التحصیل نشدن. خب while they are studying for their first degree که برای اولین مدرکشون دارن درس میخونن یا دانشجوی رشته لیسانس رو ما میگیم undergraduates یا undergrads توی محاوره بهش میگیم. خب این سخت نبود. فقط government grant ممکنه چیزی باشه که تا الان نشنیده باشین و tuition fees. بقیه چیزا لون و کاستا رو من قبلا راجبش براتون توضیح داده بودم. حالا most university courses last 3 years. Some courses last 4 years.
خیلی از کورس های دانشگاه یه سری لغت هایی که بچه تو قسمت قبلی بود من دیگه اینجا هایلایت نکردم، مثل کورس، یه سری واحدها، یه سری برنامه های درسی last 3 years. last means بیایم اینجا continue for 3 سال، بعضیشون هم 4 سال طول میکشه. پس میگم most university courses last 3 years or most university courses continue for 3 years. اگر last بگم preposition نداره. And 1 or 2 courses, for example medicine, are 5 years. بعضی از رشته های تحصیلی 5 سالن، مثل medicine، علوم پزشکی، رشته های علوم پزشکی مثلا. During this period در مدت این بازه زمانی students can say they are doing a degree. During this period students can say they are doing a degree. در طول این مدت دانش آموزا میتونن بگن که دارن یک مدرکی رو تکمیل میکنن، یک مدرکی رو درس میخونن که بگیرن. To do a degree. To do a degree. درس خوندن توی یک بازه زمانی مشخص برای گرفتن یک مدرک. توی این بازه دانشجوها میتونن بگن که they are doing a degree and when they finish and pass their exams، وقتی که امتحاناشون رو پاس میشن و تمام میکنن they can say they have a degree. میتونن بگن که الان مدرک رو دارن. پس اگر الان دارین تو دانشگاه درس میخونین و هنوز مثلا بچلر دیگریتون رو نگرفتین، مثلا لیسانستون رو هنوز نگرفتین، در حال گرفتنش هستین، میگین I'm doing a degree. وقتی که مدرکتون رو گرفتین میگین I have a degree. اوکی؟ حالا این دیگریتون this can be a BA or a BSc. یا میتونه BA باشه یا BSc باشه که تو قسمت قبلی براتون توضیح دادم. For example, he hopes to get a place at Oxford. He hopes to get a place at Oxford. اون امیدواره که یک جا تو آکسفورد بگیره. یک جا تو آکسفورد یعنی بگیره یعنی چی؟ یعنی آکسفورد قبول بشه یا از آکسفورد پذیرش بگیره. He hopes to get a place at Oxford. I hope to get a place at University of Toronto. To get a place at. She's at university in Glasgow مثلا. نمیدونم دارم اینو درست پرونانس میکنم یا نه. She's at university in مثلا Toronto. Number 3. She's doing a degree in physics. She's doing a degree in physics. اون داره درس میخونه که مدرکش رو توی فیزیک بگیره. I've got a degree in German from York University. من مدرک آلمانیمو از دانشگاه یورک گرفتم. She's got a BA in French. اون مدرک لیسانسش رو در زبان فرانسوی گرفته. He's got a BSc in Computer Science. اون مدرک لیسانسش رو در علوم کامپیوتر گرفته. بچه ها دقت کنید. BA Bachelor of Arts، BSc Bachelor of Science، Bachelor of Arts، Bachelor of Science. Art مثل بیزنس، مثل رشته های حالا مدیریتی، رشته های علوم انسانی، رشته های هنری، زبان، همه اینا میشن جزء گروه آرت و لیسانس اینا میشه BA Bachelor of Arts. حالا رشته های مثل انجینیرینگ، مهندسی کامپیوتر، نرم افزار، سخت افزار، آیتی اینا میشن Bachelor of Science که مدرکش میشه BSc. I've got a BA in Business Administration. من مدرک لیسانسم در Business Administration هست. I've got a BSc in Computer Science or in Engineering. من mدرک لیسانسم توی رشته مهندسی کامپیوتر. بچه دقت کنید ببینید رشته‌تون چیه. اگر جزء کاتگوری آرت پس مدرک لیسانستون میشه BA. اگر جزء کاتگوری ساینس پس میشه BSc. همینطور برای مستر فوق لیسانستون MA or MSc.
فقط دقت کنید من میگم I've got a BA I've got an MA. اوکی؟ خب بریم سراغ قسمت بعدی postgraduate courses. postgraduate courses یا دروس تحصیلات تکمیلی. postgraduate post تحصیلات تکمیلی. When you complete your first degree you are a graduate. وقتی که اولین مدرکتون رو تکمیل میکنین که میشه لیسانس شما میشین یک فارغ التحصیل. You are a graduate. یک فرد فارغ التحصیل هستین. Some students then go on to do a second course or degree. Go on here means continue. بعضی از دانشجوها بعد از اینکه فارغ التحصیل شدن میرن که ادامه بدن که مدرک دومشون یا کورس دومشون رو بگذرونن که بهشون میگیم postgraduate. پس graduate postgraduate. بعد از اینکه لیسانستون رو گرفتین اگر خواستین ادامه بدین شما میشین postgraduate student. اوکی؟ خب حالا به اون مدرکی که میگیرین میگن a postgraduate course or a postgraduate degree. یک مدرک یا یک واحد تحصیلات تکمیلی. همچنین postgrad هم میگیم مثل undergrad که بهتون گفتم postgrad course or postgrad degree. These students are then postgraduates and they often study for an MA, Master of Arts. For example, I'm doing a master's in English, or an MSc, Master of Science. For example, she did a master's in biology. کسایی که برای پست گریجویت درس میخونن معمولا دارن درس میخونن برای چی؟ an MA، یک مدرک فوق لیسانس در رشته هایی مثل بیزنس یا رشته های علوم هنری. مثلا I'm doing a master's in English. I'm doing a master's in English. من دارم فوق لیسانس انگلیسی میخونم. an MSc رشته های علوم مثلا مثل کامپیوتر، مثل مهندسی، مسترشون یا فوق لیسانسشون میشه MSc که میگیم for example she did a master's in biology. اون فوق لیسانسش رو توی بیولوژی یا زیست شناسی گرفت. A PhD Doctor of Philosophy یا همون PhD خودمون میگیم دکترا minimum 3 years که حداقل 3 سال است. He's got a PhD in Computer Science. اون PhD یا دکتراش رو توی رشته علوم کامپیوتر گرفت. When people study one subject in great detail وقتی مردم درس میخونن در یک موضوع با جزئیات دقیق in great detail often to find new information که اطلاعات جدید پیدا بکنن we say they are doing research. میگیم دارن ریسرچ میکنن. معمولا رشته های پستگراد توی دانشگاه ها به خصوص بیسشون ریسرچ هستش بچه ها. یعنی اصلا معلم سر کلاس، پروفسورتون سر کلاس هیچی نمیگه، میاد یه سری چیزا از روی اسلاید درس میده دیگه، همه چیش میشه ریسرچ. باید ریسرچ بکنید. You have to do a lot of research. پس وقتی که دارین درس میخونین in great detail we say that you are doing research. دارین ریسرچ میکنین، تحقیقات میکنین که این اتفاق توی پستگراد خیلی میفته. For example, my sister is doing research into or on the effects of stress at work. خواهر من داره تحقیق میکنه در رابطه با تاثیرات استرس در محل کار. معمولاً پریپوزیشنی که برای ریسرچ استفاده میکنیم آن هستش. این تو رو خیلی کمتر استفاده میکنیم. باشه من یه چیزی بذاره قهوه بخورم، گلوم گرفت. خیلی درسمون طولانی شد ولی از اون درساست که خیلی خوبه و من خیلی دوست دارم. ببخشید واقعا. خب این تمام اطلاعاتی بود که بعد بهتون میدادم بچه‌ها. پس الان دیگه MA میدونین چیه، BA میدونین چیه، MSc و BSc میدونین چیه. حالا اینجا یه تمرین داریم replace the underlined words or verbs with less formal verbs. ورب هایی که براتون underline شده رو لطفاً با ورب هایی که کمتر فرمال هستن پر بکنین که معنیشون یکیه. توی درس بررسیشون کردیم. Obtain, enter, studying, receive, continuous form. Fill the gaps with a suitable word.
جاهای خالی رو با یک لغت مناسب پر بکنین. اگر لغت جدیدین حتما واسه خودتون سیوش بکنین. و تمرین بعدی circle or highlight the correct word. لغت درست رو از بین این دو تا لغتی که بهتون پیشنهاد شده هایلایت بکنین. She did an English course or she did an English term. Which one is correct? کدومش درسته؟ تمرین بعدی complete the dialogues. این دیالوگ هایی که براتون نوشته شده رو کامپلیت بکنین. How long does the term blah blah about 12 weeks. بریم سراغ قسمت بعدی. Academic life. Academic life. بچه پرونانسیشن دقت کنین. Academic life. صدای اول مثل cat مثل hat. صدای دوم شو. Academic life. استرس هم روی ده هستش. If you're an undergraduate at university in Britain, you spend a lot of time studying alone, doing research and writing theses. But you also have to attend a lot of seminars and lectures and take notes. In seminars, the discussion is usually led by a tutor or a professor. You have to read widely and you may have to express your opinions on a range of academic topics and have debates with others. In many courses, there is continuous assessment. The marks you get for your essays go towards your final results, after which, if you're successful, you graduate. Many graduates usually do internships to gain experience and get ready to apply for good jobs. خب. If you're an undergraduate or undergrad at a university in Britain, اگر شما راجع به undergraduate بچه صحبت کردیم، کسی که داره اولین دیگریش رو توی دانشگاه میگذرونه، داره مثلا واسه بچلر میخونه، یا کسی که هنوز فارغ التحصیل نشده. اگر شما یک دانشجو بچلر یا لیسانس توی دانشگاه بریتانیا هستین، دقت کنین. You spend a lot of time studying. وربی که بعدش آوردن به صورت gerund هستش. You spend a lot of time studying. یک عالمه زمان میگذارین که به تنهایی درس بخونین. You spend a lot of time doing research. میبینین انگار spend a lot of time رو نگه داشته، داره چیزای مختلف رو بیان میکنه. همچنین کلی زمان میذارین که چی کار بکنین؟ Doing research. To do research means to do a long and careful study of a subject. To do a long and careful study of a subject. وقتی یک موضوعی رو خیلی دقیق بررسی میکنین یا راجبش تحقیق میکنین. باز قسمت قبلی داشتیم. خیلی دیگه روش تمرکز نمیکنین. پس کلی تحقیق میکنین. And writing thesis. Writing thesis. بچه thesis معمولا یک نوشته خیلی طولانی راجع به یک موضوع خاصه. نگاه کنین. To do a long piece of writing on a particular academic subject. وقتی راجع به یک موضوع آکادمیک یک نوشته خیلی طولانی می‌نویسین. تو فارسی بهش میگیم تز دانشگاهی. پس you spend a lot of time studying alone, doing research and writing thesis. But you also have to attend a lot of seminars. اما شما همچنین احتیاج دارین که چیکار بکنین؟ Attend means go to something or to be present at something. شرکت کردن. دقت کنین بچه ها، attend حرف اضافه نداره. Attend a lot of seminars، نه attend to. خب to نداره. همچنین شما باید شرکت کنین در کلی چی؟ Seminar. A class at a university for discussing topics. یک کلاسی تو دانشگاه که چیزای مختلف رو با هم بحث میکنین، یا همون سمینار تو فارسی هم میگیم. بعد کلی سمینار شرکت کنین و چی؟ And lectures. Lecture, a talk given to a large group to teach them a subject. The person is a lecturer. Lecture بچه ها سخنرانیه. معمولا کلاسایی که توش لکچر داریم یه تاپیک مشخص رو میدن به بچه ها دیسکاس میکنن، با هم دیگه صحبت میکنن و راجع به اون موضوع یه چیزی رو یاد میگیرن. من اگر کسی باشم که این موضوع بهشون میدم و دارم یه چیزی رو بهشون یاد میدم، اسم من میشه lecturer. من دارم لکچر رو میدم. I'm giving the lecture. I'm the lecturer. خب پس seminars and lectures. And take notes. To take notes means write words quickly to help you remember something. نوت برداشتن، نکته برداشتن. وقتی کسی داره صحبت میکنه شما take notes میکنین. Take notes while I'm teaching you. وقتی دارم بهتون درس میدم نوت برداری بکنین. خب In seminars, the discussion is usually led by a tutor or professor. توی سمینارها
موضوع بحث the discussion is usually معمولاً led by جلو میره یا کنترل میشه یا مدیریت میشه by a tutor. Tutor, someone who teaches and looks after a student or a small group of students. کسی که به بچه ها درس میده و حواسش به بچه ها هستش و چیزهای مختلف ها مثلا بهشون یاد میده و باهاشون بررسی میکنه. Tutor or a professor. Professor, the highest level of teacher in a university. بالاترین رتبه یک معلم تو یونیورسیتی میشه پروفسور یا پروفسور. توتور رتبهش پایین تره. خب پس این سمینارها، این دیسکاشن ها معمولا یا توسط توتور هم میره جلو مدیریت میشه یا توسط پروفسورتون یا استاد دانشگاهتون. You have to read widely. To read widely means read a lot of different kinds of books. Different kinds of books. Widely. یعنی پهنای خوندنتون عمیق باشه، یعنی کتاب‌های متنوع بخونید، موضوعات متنوع رو بخونید. پس شما باید خیلی از موضوعات مختلف مطالعه بکنین. And you may have to express your opinions. و احتیاج دارین که نظرات شخصیتون رو بیان بکنین. بچه این عبارت فوق‌العاده پرکاربرده. To express your opinions on a range of academic topics. در رابطه با یک عالم موضوعات آکادمیک. میبینین بچه آکادمیک connected to education. Especially school or university. چیزی که مربوط به تحصیلات میشه دیگه. چیزی که مربوط به زندگی دانشگاهی میشه یا آکادمیک اصلا تو فارسی هم بهش میگیم. پس you may have to express your opinion نظراتتون رو بگی or your opinions جمعش on a range of academic topics در رابطه با یک عالم موضوعات آکادمیک and have debates with others. Debate a formal discussion. Debate means a formal discussion. Debate یعنی یک بحث خیلی رسمی. مناظره مثلا میتونیم بگیم و همچنین باید با بقیه مناظره بکنین. In many courses در خیلی از درس ها there is continuous assessment. Continuous assessment a way of judging students by looking at the work they do during the year. بچه‌ها continuous assessment یعنی وقتی که مثلا فکر کنین توی یک سال تحصیلی شما نمره های مختلف گرفتین، هومورک های مختلف انجام دادین، برای هر کاری یه نمره گرفتین، وقتی استادتون میاد تمامی نمره هاتون رو در نظر میگیره، مثلا پیشرفت داشتین، پسرفت داشتین، اینجا بهتر شدین، اینجا بدتر شدین، به این کار میگیم continuous assessment. خب There is continuous assessment یعنی تمامی نمره های شما، کارهای شما، پیشرفتتون، پسرفت مدام داره زیر نظر قرار گرفته میشه یا ارزیابی میشه. ارزیابی مستمر، ارزیابی دائمی، مداوم. The marks you get for your essays go towards your final results after which if you're successful you graduate. نمره هایی که نمره هایی که you get شما میگیرین برای مقاله هاتون go towards your final results میره برای نتایج پایانیتون after which که بعد از اون if you're successful you graduate. دقت کنین یه نکته بچه ها graduate هم میتونه noun باشه هم میتونه verb باشه ولی اگر verb باشه به صورت graduate تلفظ میشه graduate. I graduated from York University. اگر noun باشه graduate تلفظ میشه. پس graduate verb, graduate noun. I'm a graduate of York University. من یک فارغ التحصیل از دانشگاه یورک هستم. I'm a graduate of York University. I graduated from York University. پس ناونش پرونانسیشنش با وربش فرق میکنه. همینطور برای undergraduate دوباره ناونه. If you are
an undergraduate. پس graduate, undergraduate, postgraduate. میبینین اینا همشون چون noun هستن with تلفظ میشن، ولی اگر verb باشه میگیم graduate. حالا نگاه کنیم، بیایم اینجا definition رو ببینیم. A person who has finished their degree. A person، یک شخص. پس یک شخص میشه noun. پس به صورت چی میخونم؟ graduate. حالا when they finish they graduate. وقتی تموم میکنن graduate میشن. پس verbش رو میگم graduate، nounش رو میگم graduate. الان اینجا if you are successful you graduate verb هستش، واسه همین 8 تلفظ میشه آخرش. اینا حتما دقت کنید. حالا خط بعدیش رو ببینید. many graduates الان اینجا noun شده چون جمع بسته شده، پس میگم graduate. Okay? Many graduates usually do internships to gain experience and get ready to apply for good jobs. Internship means a period of time during which a student or new graduate gets practical experience in a job. یک بازه زمانی که شما میرین یه جای کار میکنین که اکسپریانس کاری بگیرین، که در واقع تو فارسی بهش میگیم کارآموزی. To do internships، وربی که استفاده میکنیم براش do هستش. Okay? To do internships. To gain experience, gain means گرفتن، که تجربه بگیرن and get ready، آماده بشن to apply for good jobs، برای اینکه برای کارهای بهتر apply بکنن، اقدام بکنن. خب بچه اینجا برای لغت‌هایی که اینجا بولد شده بود یه سری مثال دیگه اومده که من دیگه براتون نمیخونم، برای خودتون گذاشتم، خودتون more examples بخونین و معنی بکنین، از این جملات استفاده بکنین. و اما بله آخرین قسمت درسمون برای بچه‌های intermediate. Advice for new students. یه سری نصیحت برای برای دانشجوهای جدید. بچه‌ها دقت کنین، advice به عنوان اسم جمع پذیر نمیشه. میتونم بگم a piece of advice or some pieces of advice، نمیتونم جمع ببندمش. In some countries many university students live away from home. در خیلی از کشورها many university students خیلی از دانشجو بچه میشه university student کسی که توی دانشگاه درس میخونه. خیلی از دانشجوها live away from home. Live away from home means in a different place from your home. In a different place from your home. Opposite at home. خیلی از دانشجوها دور از خونهشون درس میخونن یا در جایی درس میخونن که توی نزدیک خونهشون یا تو محلشون نیست. Many university students live away from home. خیلی دورتر از خونهشون زندگی میکنن. In a different place from your home. This means you get the freedom and opportunity to meet new people. This means you get the freedom. Freedom means the right or ability to say or do what you want. The right, حق or ability، توانایی گفتن چیزی که میخوای بگی، آزادی. You get the freedom، تو آزادی. And opportunity. Opportunity means the possibility to do something that you want to do. Synonym chance. موقعیت یا شانس. پس شما هم شانس و هم آزادی اینو میگیری که چیکار کنی؟ Meet new people. آدم‌های جدید رو ببینیم. بچه opportunity هم opportunity تلفظ میشه هم opportunity. جفتش هم درسته. Most students choose to live in a hall of residence in their first year. خیلی از دانشجوها انتخاب میکنن که زندگی بکنن in a hall of residence. Hall of residence means a building where students live، یا همون خوابگاه. ساختمانی که دانشجوها توش زندگی میکنن بهش میگیم hall of residence. خیلی از دانشجوها انتخاب میکنن که زندگی کنن توی خوابگاه در سال اولشون. In their first year. preposition رو دقت کنین. Where you are less likely to be homesick or lonely. توی residence ببینید این where برمیگرده به residence.
توی رزیدنس شما احتمال این که هومسیک بشین یا احساس تنهایی بکنین کمتره. You are less likely to be homesick or lonely. Homesick means sad because you're away from home. When you miss your home, you get homesick. وقتی دلتون واسه خونتون، مادر پدرتون، خانواده‌تون تنگ میشه، homesick میشین. یعنی حالت تنهایی بهتون درس میده یا غم. دیدی مثلا میگن طرف مثلا فکر کنید دور از خانواده‌تون زندگی میکنین، دلتون واسه خونه تنگ میشه، به اون حس میگن homesick شدن. Student life is all about learning to manage your money. زندگی دانشجویی همش به معنی این هستش که شما یاد بگیرین که چیکار کنین. Manage your money. Manage something means be in control of something. To be in control of something. به این معنی هستش که بتونین پولتون رو مدیریت کنین. Manage your money. Tuition fees, loans, bills, accommodation fees, and etc. خب Tuition fees means the money that you paid to be taught. پولی که میپردازین برای اینکه بهتون درس داده بشه یا همون هزینه تحصیلتون. Tuition fees. Loans or loan, if you take or get a loan, you borrow money usually from a bank. If you take out a loan or get a loan, you borrow money usually from a bank. وقتی که از بانک پول قرض میگیرین take out a loan or get a loan. get بیشتر استفاده میشه to get a loan. پس هزینه تحصیل، loans، وام هاتون، bills، قبضاتون، accommodation fees. Accommodation, a place where you live, stay or work. هزینه جایی که میمونین، مکانتون، جایی که میمونین یا کار میکنین و بقیه. You may be able to get a scholarship. ممکنه شما بتونین چی بگیرین؟ scholarship بگیرین. Scholarship چیه بچه؟ Money that an organization gives you or somebody to help them study. پولی که یک مثلا سازمان بهتون میده که بهتون کمک کنه درس بخونی، که معمولا ما بهش میگیم بورسیه. ممکنه به این اسم تو فارسی بیشتر بشنویم. شما ممکنه که بتونین بورس بشین یا اسکالرشیپ بگیرین. And many students find part-time jobs to help pay the bills. خیلی از دانشجوها part-time job پیدا میکنن که ما به صورت کامل توی درس جاب بررسیش کردیم. To help که کمک بکنه pay the bills، قبضاشون رو بدن. پس many students find part-time jobs to help pay the bills. At university, you can be flexible about when you study. توی دانشگاه شما میتونین در رابطه با زمانی که میخواین درس بخونین flexible باشین. Able to change easily. یعنی چی؟ میتونین خیلی راحت تغییرش بدین. برنامه‌تون تغییر پذیر باشه. But be sure to get out of bed in time for lectures. Do your work on time and plan your revision period before exams. اما be sure مطمئن باشین to get out of bed in time که به موقع از رخت خواب میایین بیرون. برای چی؟ لکچرزتون، برای سخنرانی ها یا برای لکچر دادن میشه چی؟ کسی که میاد سخنرانی میده، کسی که میاد یه چیزی رو ارائه میده. Do your work on time. کاراتون رو به موقع انجام بدین. And plan your revision period before exams. Revision means the process of studying something again to prepare for an exam. وقتی که برای آزمون دوباره یه چیز رو مطالعه میکنین. Studying something again. Revision یا دوره. و حتما هم برنامه دورتون قبل از امتحان رو براش برنامه‌ریزی کنیم، پلان بکنیم. حالا یه نکته من اینجا میخوام بگم در رابطه با in time و on time. If you are in time for something, you arrive before or at the correct time. اگر in timeین قبل از زمان یا دقیقا رسم اون زمان برسیم. مثلا 2 اگر من 1:59 بیام in timeم، اگر 2 بیام in timeم. حالا if you're on time for something, you arrive at exactly the correct time.
دقیقاً رأسش میان. یعنی من میگم 2 اونجا دقیقاً 2 میام میشم آن تایم. ولی اگه مثلا یه کوچولو مونده به 2 یا یه ذره بعضی وقتا حتی اگه خود 2 هم بیام میتونم از این تایم استفاده کنم. پس اگر رأسی که اومد طرف میشه آن تایم، اگر یه ذره مونده بود به رأس بیاد میشه این تایم، ولی خیلی فرق نداره. حتی اگه طرف سر رأس 2 هم اومد بازم میتونید از این تایم استفاده کنید، ولی دیگه خیلی دقیق بخوایم باشین آن تایم. He arrived in time for the lesson. He arrived before the lesson. اون قبل از اینکه درس شروع بشه رسید. The lesson started on time at the correct time. درس دقیقاً به موقع شروع شد. دقیقاً سر رأس ساعتی که باید شروع میشد شروع شد. خب من یه دور دیگه از روی این عبارت میخونم و درس تموم میشه. Advice for new students. In some countries, many university students live away from home. This means you get the freedom and opportunity to meet new people. Most students choose to live in a hall of residence in their first year, where you're less likely to be homesick or lonely. Student life is all about learning to manage your money, tuition fees, loans, bills, accommodation fees, and etc. You may be able to get a scholarship, and many students find part-time jobs to help pay the bills. At university, you can be flexible about when you study, but be sure to get out of bed in time for lectures, do your work on time, and plan your revision period before exams. خب بچه‌ها این تمرین اولتون هستش. Complete the text using the words in the box. تکست رو با توجه به لغتایی که تو باکس بنفش اومده پر میکنین. باز دوباره اگر لغت جدیدی دیدین لطفاً خودتون در بیارین بنویسین. و این هم دوباره سوالهای قسمت آخر هستش که براتون نوشته بودم. حتما بچه‌ها بهتون گفتم، یه بار دیگه هم میگم، لطفاً این درس رو تیکه تیکه بخونین، به خاطر اینکه طولانی بود. من خودم واقعا الان خسته شدم. مهم اینه که همه اون چیزایی که میخواستم کاور کنم و براتون کاور کردم. درس طولانی بود، میدونم، تیکه تیکه لطفاً نگاش کنین. یه چیزی هم بهتون بگم بچه‌ها، من خیلی ممنونم از تمام کسایی که میان محبت دارن، حرفای قشنگ میزنن، انرژی خوب میدن، ولی یه سریا هستن یه سری حرفا میزنن که من که نه، کل گروه واقعا ناراحت میشه از این حرفا. ببینین الان این درس فکر کنم از 1.5 ساعت بیشتر شد. شما وقتی سر کلاس درس آموزشگاه میرین، معلمتون 1.5 ساعت سر کلاس، شما نمیتونین بعد از 30 دقیقه بگین خب خانم بس دیگه ما خسته شدیم دیگه برو خونتون خداحافظ. نمیدونم چرا بعضیا میان زیر ویدیوها با لحن بد کامنت میذارن که چرا انقدر حرف میزنی، ما حوصله‌مون سر میره. من واقعا ممنونم از تمام کسایی که به ما لطف دارن، ولی یه چیزی رو میخوام خیلی راحت بگم. اگر احساس میکنین ویدیوها، بعضیا که انقدر با حالت خشن و پرخاشگر میگن ویدیوها طولانیه، چرا چه میدونم انقدر حرف میزنی، من اجبارتون نکردم ویدیوها رو ببینید. میتونین برین از منابع کمتر استفاده کنید، منابعی که 2 دقیقه 3 دقیقه استفاده کنید. من دوست دارم درس کامل باشه و طولانی درس میدم و واقعا That's not my problem. اگر ویدیو طولانی مشکل من نیست. شما حوصله نداری درس بخونی و توقع هم داری که پیشرفت بکنی، پس این ویدیو رو نگاه نکنید، مناسب شما نیست. این دروس به درد کسایی میخوره که واقعا میخوان درس بخونن و نکته یاد بگیرن. تازه شما 1 ساعت میرین سر کلاس میشینین، انقدرم کامل بهتون درس نمیدن و اعتراضم نمیتونین اونجا بکنین چون باید سر کلاس بشینین. منم درسام اینجوریه، ببخشید اگر اینو گفتم، چون واقعا بعضیا خیلی بد میان میگن که آی درسات طولانی زیادی حرف میزنی. نگاه نکنید، منظورتون نکردم نگاه کنید. و مرسی از کسایی که واقعا میان با حوصله درس‌ها رو میبینن و تمریناتشون انجام میدن. خیلی ممنون، خیلی ماهی، خیلی دوستتون دارم. اگر سوالی داشتین حتما بپرسین. تمریناتتون یادتون نره، حتما توی پیج اینستاگراممون با همون شیر بکنین عکساتون رو که توی ویدیوهامون ازشون استفاده بکنیم. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.